خدا سلام عرض میکنم به همه دوستان. با قسمت دوم دوره آموزشی برنامه‌نویسی اندروید در خدمتتون هستیم. تو این قسمت میخوایم در مورد زبان جاوا و متغیرها صحبت کنیم. چرا زبان برنامه‌نویسی جاوا چی؟ زبان برنامه‌نویسی جاوا یه زبانیه که ما با استفاده از اون میتونیم برای پلتفرم‌های مختلف برنامه‌نویسی بکنیم. اصلا برنامه نویسی یعنی چی؟ زبان برنامه نویسی یعنی چی؟ ببینید دوستان، ما هر زبان انسانی که داریم برای چیه؟ برای ارتباط برقرار کردنه. زبان فارسی برای ارتباط برقرار کردن کسایی که فارسی بلد هستن. زبان برنامه نویسی زبانیه که ما بتونیم با استفاده از اون با کامپیوتر ارتباط برقرار کنیم. هر زبانی یه سری قواعد و قانون داره. پس زبان‌های برنامه‌نویسی هم یه سری قواعد و قانون دارن که ما با استفاده از اون با کامپیوتر ارتباط برقرار میکنیم. ارتباط برقرار میکنیم. حالا یکی از قوی ترین زبان‌های برنامه‌نویسی زبان جاوا هستش. شما با استفاده از زبان جاوا میتونین برای موبایل، وب، ویندوز، لینوکس، هر پلتفرمی که اکثر پلتفرم ها برنامه بنویسید و روش بتونید برنامه‌تون رو اجرا کنید. الان مگه این دوره اندروید نیست؟ پس چرا ما اومدیم جاوا رو میگیم؟ خب ما قرار هستش که با استفاده از زبان برنامه نویسی جاوا برای اندروید برنامه بنویسیم، برای سیستم عامل اندروید یه سیستم عامل دوستان. پس ما با استفاده از زبان برنامه نویسی جاوا برای سیستم عامل اندروید برنامه بنویسیم. برای همین ما اومدیم زبان جاوا رو یاد بگیریم. خب با سیستم عامل با زبان دیگه نمیشد برای اندروید برنامه بنویسیم، اپلیکیشن بسازیم؟ چرا؟ میشه. ولی خب زبان جاوا زبان راحت تریه، امکانات کافی رو هم در اختیار ما قرار میده. همچنین زبانیه که نیتیو، یعنی به شکل خاص و زبان اصلی سیستم عامل اندروید هستش که با استفاده از اون میتونه برنامه ها رو برای ما اجرا کنه. خب زبان جاوا رو ما چجوری گفتم که زبان جاوا یه زبان برنامه نویسیه. یعنی چی؟ یعنی یه زبانیه که با اون با کامپیوتر ارتباط برقرار میکنیم. خب چه پروسه‌ای باید طی بشه تا ما بتونیم با زبان جاوا با کامپیوتر ارتباط برقرار کنیم؟ آیا من تا جاوا رو نوشتم کامپیوتر میفهمه که من چی نوشتم؟ آیا هیچ عملی نباید، پردازشی نباید روش انجام بشه؟ میگیم چرا. ببینید، ما اول یک برنامه می نویسیم با پسوند که فایلش .java هستش. پسوند فایلش .java هستش. ما اونو میدیم به کامپایلر یک فایل دیگه ای تولید میکنه که پسوندش .class هستش. ما حالا این فایل .class رو میدیم به ماشین مجازی جاوا ویرچوال ماشین برای هر دستگاه و هر پلتفرم شکل خاصشو داره. ویندوز ویرچوال ماشین مربوط به خودشو داره، اندروید ویرچوال ماشین مربوط به خودشو داره. خب این ویرچوال ماشین ها فایل های .class رو میتونن اجرا کنن. یکی از دلایلی که زبان جاوا بر روی همه پلتفرم‌های اجرا میشه اینه که جاوا روی ویرچوال ماشین اجرا میشه. خب پس فهمیدیم که جاوا هم چجوری اجرا میشه. اینم بگم که برنامه‌هایی رو کامپیوتر میفهمه که به زبان 0 باشن. جاوا ویرچوال ماشین فایل های .class که حاوی بایت کد های ما هستن رو دریافت میکنه و اونا رو تبدیل به 0 میکنه که کامپیوتر بفهمه و اونا رو اجرا کنه. خب بریم سراغ زبان برنامه نویسی جاوا. خب دوستان، گفتیم میخوایم شروع کنیم به نوشتن برنامه جاوا. خب محیط های مختلفی هستن که میتونیم با استفاده از اونا برای جاوا برنامه بنویسیم.
شما میتونید از اکلیپس استفاده کنید، شما میتونید از نتبینز استفاده کنید، از اینتلیجی استفاده بکنید، یا حتی اگه هیچ کدوم از این IDE ها رو ندارید شما میتونید از یه تکست ادیتور ساده مثل نوتپد هم استفاده بکنید. گفتم IDE یعنی IDE مخفف Integrated Development Environment هستش. این IDE یه ابزاره که کار برنامه نویسی رو برای ما ساده تر میکنه. من گفتم که میتونید توی محیطی مثل نوتپد هم شما برنامه جاواتون رو بنویسید، ولی خب وقتی که با IDE ها کار میکنید میفهمید که چقدر کارتون ساده هستش. اندروید استودیو که جلسه قبل نصبش کردیم هم یک IDE برای اندروید هستش. من روی سیستمم اینتلیجی رو نصب دارم. شما به روشی که ما در جلسه قبل برای نصب اندروید استودیو توضیح دادیم میتونید اینتلیجی رو از اینترنت دانلود کنید و روی سیستمتون نصب کنید. من اینتلیجی رو بالا میارم. دوستان همونطور که گفتم مهم نیست که شما برای زبان جاوا روی چه سیستم عاملی برنامه‌تون رو بنویسید. الان اگه دقت کنید من روی سیستم عامل لینوکس هستم ولی جاوا به راحتی اجرا میشه. خب اینتلیجی من بالا اومد، روی Create New Project کلیک میکنم. روی Create New وقتی که ما میخوایم یه پروژه جدید بسازیم روی Create New Project کلیک میکنیم. ما اینجا داخل این پنل سمت چپش آیتم های مختلفی برای برنامه نویسی جاوا داریم. شما میتونید گفتم که برای وب با جاوا برنامه بنویسید. تکنولوژی های مختلفی داره مثل جاوا FX. عرضم به حضورتون ببخشید جاوا FX برای ویندوز هستش. شما میتونید با JSP و خیلی تکنولوژی های مختلف دیگه برای وب برنامه بنویسید. برای اندروید میتونید برنامه بنویسید. برای موبایل هایی بودن که قدیم ندیم ازشون استفاده میشد مثل موبایل های سری جاوا میگفتن، نوکیا ها، برای اونا هم میتونید با استفاده از جاوا برنامه بنویسید. من فعلا نمیخوام برنامه های از این قبیل بنویسم. من فقط میخوام یه پروژه ساده جاوا رو شروع کنم که بهتون بگم که چجوری برنامه بنویسیم. خب من از این قسمت بالا جاوا رو انتخاب کردم. بهم میگه پروژکت استیکای چیه. من استیکایم رو میتونم از اینجا مشخص بکنم که پروژکت استیکای من چی باشه. میگم آقا جاوا ورژن 1.8 آپدیت 65 باشه. خب نکست رو که میزنم میگه که ما تمپلیت داریم. چه تمپلیت های مختلفی داریم که شما میتونید با استفاده از این تمپلیت ها برنامه جاواتون رو بسازید. یعنی یه سری نمونه ها داریم که چجوریه. میگم نه نمونه نمیخوام، خودم میخوام درست کنم. رو نکست کلیک میکنم. میگه اسم پروژهتون رو چی میذارید. من میگم اسمش رو بذار first project. خب میگه مکان ذخیره سازیشم اینجاست. یه سری برای تنظیمات بیشتر هم یه سری مقدارها داره که آقا میخوای اسم ماژولتو چی بذاری، مثلا روتت کجا باشه. اینا مهم نیست. من فینیش رو کلیک میکنم تا پروژه من ساخته بشه. وقتی که رو فینیش کلیک میکنم اینتلیجی شروع میکنه پروژه من رو بسازه. یه خورده ساخت پروژه اول شروع میشه. قسمت تیپ آف د دی رو توی توی اندروید استودیو براتون گفتم که یه سری مثال ها هستش که چطوری و به چه روشی ما بتونیم راحت تر از IDE که داریم استفاده بکنیم. چون دوستان دقت کنید که اندروید استودیو خیلی شبیه اینتلیجی هستش. وقتی که شما اندروید استودیو رو در حدی که بالا بیارید اون پایین نوشته powered by IntelliJ، یعنی این قدرت گرفته از اینتلیجیه. اول اینتلیجی بوده بعد ما یه قسمت رو جدا کردیم شده اندروید استودیو. برای همین که شما با اندروید استودیو اشتباه نگیریدش من رنگ تمش رو عوض میکنم که مشکلی نداشته باشه. شما این تم عوض کردن رو میتونید روی اندروید استودیو هم انجام بدید که
مشکل پیش نیاد. بذارید من از اول برم که بدونید کجا. از منوی فایل setting رو باز میکنم. در قسمت appearance and behavior appearance رو میزنم. اینجا تمش رو زده دارکولا. من تمش رو میذارم اینتلیجی. تم خودش باشه. اوکی. خب میبینید که محیط تمش عوض شد. حالا من اینجا قسمت سمت چپ قسمت پراجکت یه فولدر دارم به نام آیدیا که این مال خود اینتلیجی آیدیا هستش و ما کاری بهش نداریم. ما یه فولدر داریم به نام src مخفف سورس هستش. سورس یعنی ما سورس برنامه‌مون رو قراره داخل این پوشه درست کنیم. من روش نکس راست کلیک میکنم نیو پکیج. ببینید ما برای اینکه فایل هامون و کد هامون رو دسته بندی بکنیم داخل جاوا از پکیج ها استفاده میکنیم. حالا پکیج های مختلفی میتونیم توی برنامه داشته باشیم که دسته بندی هامون متفاوت باشه. من یه پکیج میسازم، اسمشو چی بذارم؟ میذارم پکیج 1. خب پکیج من ساخته شد. میگم که دوباره روش راست کلیک میکنم نیو جاوا کلاس. ببینید دوستان، کلاس ها عوامل اصلی برنامه نویسی جاوا هستند. ما همیشه کد هامون رو داخل کلاس ها می نویسیم. حالا داخل اینترفیس ها هم می نویسیم، ولی اینترفیس هم به نوعی یک کلاس هستش، ولی خب یه سری قابلیت های جدا داره. خب ما گفتیم که همه برنامه هامون و کد هامون در جاوا رو داخل کلاس ها می نویسیم، اونایی که به زبان جاوا هستن. شما داخل اندروید هم کلاس دارید. خب من اسم کلاس تو بگو. من میگم CLS، حرف اولش بزرگ باشه، CLS 1، همون مخفف کلاس 1 باشه، یا همون بنویسم کلاس 1 رو اوکی کلیک میکنم. خب کلاس من ساخته شد. این بالا میگه اسم پکیجم چیه، اینجا میگه پابلیک کلاس 1. این بالا دیدین یه سری چیز هست، یه سری نوشته هستش که این نوشته ها کم رنگ هستن. دوستان به اینا میگن کامنت. کامنت چیزی نیست که برای برنامه، برای کامپیوتر نوشته شده باشه. کامنت چیزی هستش که برای برنامه نویس نوشته شده، یعنی یک راهنمایی برای برنامه نویسه، یه توضیحی برای برنامه نویسه. اینجا نوشته چی؟ نوشته created by مهدی توی این تاریخ. شما میتونید هر چی که دوست داشتین توی این قسمت بنویسین و کامپایلری که میخواد برنامه ما رو اجرا کنه این رو نادیده میگیره و از این رد میشه. ما دو نوع کامنت داریم. یک کامنت چند خطی داریم که به این شکل هستش، یه اسلش، یه ستاره میزنیم، دوباره میایم پایین. اینتر رو که میزنیم خودش یه ستاره اسلش پشت بندش میذاره. حالا شما اینجا هرچی بنویسید برنامه رو نادیده میگیره. مثلا من می‌نویسم I like IT Pro، یا فارسی هم میتونید بنویسید من IT Pro را دوست دارم. حالا یه خورده فونتش ریز. خب این از کامنت چند خطی. ما توی یه خط هم میتونیم کامنت داشته باشیم. چجوری؟ با 2 تا اسلش. من 2 تا اسلش قبل از هر چیزی بذارم و بنویسم، این رو برنامه به عنوان کامنت قبول میکنه و هیچ وقت اونا رو اجرا نمیکنه. خب کلاس 1 کلاس من ساخته شد. داخل کلاس 1 ما باید یه نقطه ابتدایی برای اجرای برنامه‌مون قرار بدیم. برنامه‌های ما معمولاً برنامه‌های جاوا همشون داخل یه متد دارن که اسمش مین هستش و اون نقطه آغاز اجرای برنامه‌های ما هستش.
که این رو اینجوری می نویسیم public static void main string args. خب این به این میگن متد. ما گفتیم که به این میگن کلاس، به این میگیم متد. در قسمت های بعد بیشتر در مورد متد ها، کلاس ها چی هستن، اصلا چجوری کار میکنن، این پابلیک که نوشتیم چیه، استاتیک که نوشتیم چیه، استرینگ این دوتا براکت باز و بسته چیه، بیشتر در مورد اینا صحبت میکنیم. ولی فعلا فقط میخوایم که در حدی با ساختارهای برنامه نویسی توی زبان جاوا آشنا بشیم. خب من یک نقطه آغاز رو داخل این برنامه به وجود آوردم. من حالا میخوام یک کدی بنویسم که یه خروجی داشته باشه. من حالا اگه ما بخوایم یه پیغامی رو به ما نشون بده وقتی برنامه اجرا شد، این کارو میکنیم، میگیم system.out.println. داخلش میام مینویسم که hello، یا فینگلیش مینویسم سلام آیتی پرو. خب دقت کنید دوستان، بعد از همه دستورات زبان برنامه نویسی جاوا ما یک علامت سمیکالون قرار میدیم. ببینید من اینو پاکش بکنم چی میگه؟ میگه سمیکالون لازم دارم، سمیکالون رو میذارم. هر قسمت، هر بلوک کد ما داخل برنامه نویسی جاوا با یک علامت براکت باز میشه و با یک براکت بسته میشه، چه کلاس باشه، چه متد باشه و چه هر بلوک کد دیگه ای. خب من اینو نوشتم system.out.println سلام آیتی پرو. خب من برای اینکه اینو اجرا کنم روش راست کلیک میکنم، میگم run کلاس 1.main، رو ران کلیک میکنم. برنامه ما میبینید که اون پایین یک اتفاقاتی داره میفته که برنامه اجرا میشه. اینجا نوشته چی؟ سلام آیتی پرو. خب یه کار دیگه میکنیم، میگم که آقا بنویس system.out.println مثلا دوباره سلام آیتی پرو. خب یکی از خوبی هایی که اینتلیجی داره این هستش که پرانتز باز و بسته رو خودش میذاره، سمیکالون رو خودش اکثر وقتا میذاره. مثلا نگاه کنید، من اینجا پاکش میکنم، یه دبل کوتیشن که باز میکنم دبل کوتیشن من رو میبنده. دوباره مینویسم. دقت کنید ما پیغام هایی که قرار بنویسیم باید داخل دوتا دابل کوتیشن قرارشون بدیم، اول و آخرشون دابل کوتیشن قرار بدیم که برنامه اونا رو به عنوان متن جدای از کد بشناسه. برنامه رو دوباره اجرا میکنم، run کلاس 1.main. برنامه اجرا میشه، نگاه کنید نوشت سلام آیتی پرو، دوباره سلام. خب تا اینجا ما دیدیم که چجوریه. حالا این فایل ما، فایل کلاس 1، من گفتم که داخل قسمت قبل گفتم که ما یه برنامه به نام می نویسیم که یه فایل می نویسیم که پسوندش جاوا هستش، .java. پس اینجا هم پسوند فایل ما .java هستش که وقتی جاوا میخواد اینو اجرا کنه تبدیلش میکنه به همین نام .class که در اون صورت میتونه برنامه ما رو اجرا کنه. خب تا اینجا ما فهمیدیم که پکیج چی هستش، کلاس چطوری ساخته میشه و
قسمت آغازین، دوستان دقت باشین، قسمت شروع همه برنامه‌های جاوا مین هستش، یعنی همه چی از مین شروع میشه. گفتم که آیدی شما میتونید با نوتپد هم برنامه بنویسید، شما میتونید همه این خطها رو داخل نوتپد بنویسید، ولی خیلی سخت تر از اینه. نگاه کنید، من اینجا یه اس بزرگ میزنم، خودش سیستم رو برای من میاره. یه نقطه میزنم، اوت رو خودش برای من میاره. یه نقطه میزنم، پرینت پی آر که میزنم انواع پرینت ها رو برای من میاره، انواع پرینت ال ها رو هم برای من میاره. این یکی از خوبی های IDE هستش. خب دوستان، ما یک سری ظرف داریم به نام متغیر. ما اگر کلا داخل زبانهای برنامه‌نویسی با داده ها کار میکنیم، داده ها چه عددی چه داده های عددی داریم، داده های اعشاری داریم، داده های متنی داریم که بهشون میگیم داده های رشته‌ای، داده های کاراکتری داریم، داده های صحیح و غلط یا بولیان داریم که ما اینها رو میخوایم داخل این قسمت توضیح بدیم. شما هر چیزی رو که بخواین داخل کامپیوتر، تو رم کامپیوترتون داشته باشین که بتونی ازش تو محاسبات، تو عملیات ها استفاده کنین، باید داخل یک متغیر اون رو قرار بدین. خب متغیر چی هستش؟ ما متغیر رو چجوری تعریف میکنیم؟ برای تعریف متغیر ما اول نوعش رو مینویسیم، اصطلاحاً تایپش رو مینویسیم، یه فاصله میزنیم، اسم متغیر رو ما وارد میکنیم، اسم متغیر. بعد اگر مقداری داشته باشه یه علامت مساوی میذاریم، بعد مقدار متغیر یا همون ولیوش رو وارد میکنیم و سمیکالن رو میزنیم. دقت کنید این همیشه هستش، همیشه به این شکل ما متغیرمون رو تعریف میکنیم. حالا ما یه نوع داده که داریم و خیلی مهم هست و خیلی ازش استفاده میکنیم، نوع داده اینت هستش. اینت مخفف اینتیجر یعنی عدد صحیح. عدد صحیح ما میتونیم داخل این عدد صحیح یه متغیری این شکلی تعریف کنیم و مقادیر اعداد صحیحمون رو داخلش بریزیم. چه شکلی؟ من میگم اینت مثلا نام 1 برابر است با 34 سیمیکال. خب اینت نام 1 اینجا یه ظرفی به نام 1 برای ما میسازه که عدد 34 رو داخل اون ظرفمون قرار میده. خب من چجوری بفهمم که داخل نامه 1 من چی وجود داره؟ همون جوری که اینا رو چاپ کردیم، سلامای تیپو رو دوباره سلام، من اینو چاپش میکنم، میگم که system dot out dot print ln، نکنید میگه داخلش اینت قرار بدم، میگم نام 1، خودش نام 1 رو هم برا من میاره. خب میگم نام 1 رو برای من چاپ کن، راست کلیک ران، نوشت چی؟ 34. نوع داده بعدی که داریم نوع داده بایت هستش. بایت به این شکل نوشته میشه. نوع داده بایت هم اعداد صحیح میگیره، ولی تفاوتش با این چیه؟ شما نمیتونید توی نوع داده بایت بیشتر از 255 قرار بدید. توی اینت حدوداً تا 10 رقم عدد میتونید قرار بدید، ولی بایت اینجوری نیست. بایت فقط 3 رقم، اونم تا رقم 255. بایت منفی نمیگیره، اینت منفی میگیره. نگاه کنید اینجا رو. من اگه بخوام یه عدد دیگه تعریف کنم، میگم اینت نام 2 برابر است با منفی 54. ببینید مشکلی نداره. اگر من اینجا بگم که آقا نام 2 رو برای من چاپ کن،
حالا بگیم نام 1 که بودش، نام 1 رو بذاریم چاپ کنه، نام 2 رو میگم چاپ کن. system.out.println نام 2. خب نام 2 رو میگم چاپ کن. کلیک راست ران. چی؟ منفی 54 رو برای من چاپ کرد. حالا بایت این شکلی نیست. نگاه کنید، من یه متغیر جدید تعریف میکنم از نوع بایت. می نویسم بایت B1 برابر است با 23. حالا اینجا میگم که system.out.println B1 اجراش بکنم برنامه رو چی میشه؟ 23 رو برای من چاپ کرد. حالا من اگه عددی بذارم روی این که مثلا باشه 1023، میبینید خطا میده. دوستان به این خطا دقت کنید که خیلی وقتا مشکلتون با خوندن همین خطاها چیز میشه، با این خطاها رفع میشه. میگه incompatible types، انواع شما با هم نمیسازن. ما requiredمون بایت، یعنی بایت باید شما بدین، ولی این عددی که شما دادین بیشتر از بایته. این عدد اینته، شما باید اینو اینت قرار بدین. پس من میگم باشه آقا، در حد بایتش میکنم، یه 3 رو پاک میکنم، 102 رو به راحتی قبول میکنم. ولی شما برای مثلا نام 1 بیارین بهش این عدد رو بدین 10034، اصلا مشکلی ایجاد نمیکنه و به راحتی اون قرار میگیره و برنامه ما به راحتی اجرا میشه. 1034 54 102. خب نوع داده بعدی ما لانگ هستش. لانگ، نوع داده لانگ چیه؟ نوع داده لانگ شبیه اینته ولی خیلی بیشتر از اینت. اینت گفتم که حدوداً تا 9 رقم عدد ما میتونیم توش قرار بدیم. لانگ اگر ما بخوایم اعداد بزرگتر از 9 رقم رو قرار بدیم، لانگ قبولش نمیکنه، اینت قبولش نمیکنه و ما باید داخل لانگ اونو قرار بدیم. میگیم لانگ ln1 برابر است با گفتم 10 رقم 5 6 7 8 9 اینم 10. چه میگه؟ میگه integer number to long. من اینجا یه ال بزنم قبولش کرد. ببینید این رو به عنوان اینتیجر قبول میکنه، میگه این اینتیجر نامبره ولی خیلی زیاده برای اینت بودن. میگم نه آقا جون این لانگه. برای اینکه من مشخص بکنم این لانگه یه ال به انتهاش اضافه میکنم. دیدین دیگه خطا نداره. این یعنی اینکه برنامه ما میفهمه که آقا این عددی که وارد کردیم لانگ هستش. میگم آقا اینو چاپ کن. system.out.println ln1. حالا اجراش بکنم تهش هم این ال رو برای من میندازه یا نه؟ تهش ال رو نمیندازه. ببینید تهش همون عدد ما رو چاپ میکنه. اون ال فقط نشانگر این هستش که آقا این عددی که من وارد کردم یه عدد لانگ. خب تا اینجا اعداد صحیح بود، یعنی اینا غیر از بایت گفتیم که فقط اعداد مثبت، اونم تا 255 رو قبول میکنه، صفر هم قبول میکنه. اینت منفی و مثبت ولی حد اکثر تا 9 رقم. لانگ خیلی بیشتر ولی همه اینا عدد صحیح بودن، یعنی اعشار ما نمیتونیم توش قرار بدیم. برای اعشاریه باید چیکار کنیم؟ برای اعشاریه ما میایم یه نوع داده دیگه داریم به نام فلوت. خب یه نوع داده داریم به نام فلوت. یه متغیری از نوع فلوت چطور تعریف میکنم؟ میگم
فلوت 1 برابر است با یه عدد مثلا 23 و نیم. خب سیمیکالن. خطا داد بهم. خطا که داد میگه این نوع پیشفرض ما اگه میخوای فلوت باشه باید یه f آخرش قرار بدی. نگاه کنید لانگ و فلوت سیستمشون به این شکله. برای اعداد لانگ انتهاشون یک حرف L قرار بدین و برای فلوت انتهاش یه حرف F قرار میدیم. من چاپش میکنم میگم که system .out.println فلوت 1. خب اجراش که بکنیم 23 و نیم رو برای من چاپ میکنه. خب نوع داده اعشاری دیگه‌ای که داریم و دقتش بسیار بیشتر از فلوت هستش و 2 برابر فلوت شما میتونید بهش عدد بدین. اسمش هست دابل. دابل شبیه فلوت هستش و پیشفرض جاوا برای اعداد اعشاری دابل هستش. مثلا دابل 1 برابر است با مثلا 556 ممیز 768 سیمیکالن. میبینید که انتهاش هیچ هم لازم نداره بذاره. چرا؟ چون پیشفرض جاوا این هستش که ما اعداد اعشاریمون رو داخل دابل بریزیم. خب من اگه این رو هم چاپ بکنم دابل 1 این رو برای من مقدار این ظرف متغیر دابل 1 رو برای من چاپ میکنه به این شکل. خب این همه اینها عددی بودن. ما آیا فقط همه داده هایی که داخل کامپیوتر داریم عددی هم؟ خیر. یک نوع داده دیگه ای داریم که تو خیلی از موارد ازش استفاده میشه به نام بولیان یعنی عبارت منطقی. بولیان چطوری هستش؟ می نویسم بولیان بی برابر است با. بولیان دوستان 2 تا مقدار میگیره دیگه هیچ. بولیان یا درسته یا غلط. درست غلط انگلیسی میشه چی؟ true یا false. شما اگه بهش بگین مثلا 34 چی میگه؟ ایراد میگیره ازتون. اگه بهش بگین 0 چی؟ ایراد میگیره ازتون. یا باید بهش بگین false یا باید بهش بگین true. اینجوری هم نوشته. شما لازم نیست کلش رو تایپ کنی. F بزنین false براتون میاره. true بزنی T بزنید براتون true رو خودش میاره. این یکی از خوبی ها و محاسن اینتلیجی هست. خب اگر این رو تایپ کنید هم مقدارش براتون نمایش داده میشه توی خروجی system.out.println.b. خب من اینو اجراش میکنم. اجرا میشه. بله ترو رو چاپ کرد. تا این هم از مقادیر درست و غلط و مقادیر منطقی. این مقادیر منطقی توی محاسبات ما و شرط های ما بسیار کاربرد داره که بعداً براتون توضیح میدم. نوع داده دیگه‌ای که داریم نوع داده متنی هستش. نوع داده متنی چیه؟ ببینید من میخوام اسممو داخل کامپیوتر ذخیره کنم. من میخوام آدرس خونمون رو داخل کامپیوتر ذخیره کنم. من میخوام نمیدونم کلی اسم داریم. اسم سایت، اسم URL، اسم نمیدونم همه خیلی چیزها میشه. اسم کالا. همه اینا رو من میخوام داخل کامپیوتر ذخیره کنم. باید اونو توی ظرف متنی بریزم. اون عدد نیست. اسم من عدد نیست. اسم من چه میدونم نوع منطقی نیست. اسم من یک متنه. اسم من یک رشته است. برای این کار ما از
نوع داده string استفاده میکنیم. string str برابر است با متنمون رو. دوستان ببینید من تا الان برای نوشتن عدد یا نوشتن مقدار منطقی از هیچی استفاده نمی کردم، ولی گفتم برای متن ما باید از دابل کوتیشن شروع کنیم و به دابل کوتیشن تمومش کنیم، وگرنه برنامه از من ایراد میگیره. مثلا من بنویسم string str برابر است با مهدی. مهدی قرمز شد، میگه من مهدی رو نمیشناسم، مهدی چی هست؟ ولی وقتی دورش اول و آخرش یه دابل کوتیشن بذارم، مهدی رو به عنوان یک متن قبول میکنه. مهدی رو به عنوان یک متن قبول کرد و مشکلی هم باهاش نداره. خب من اگه این رو چاپ بکنم میگم که system dot out dot println str، مقدار مهدی داخل خروجی چاپ میشه. مهدی. خب مهدی رو من چاپ کردم. حالا من میخوام این مقادیر داده‌ای رو که نوشتیم اینجا، مثلا من یک چیز دارم، اینو من اسمش عوض میکنم، میگم name. حالا اینجا هم باید عوضش کنم چون میگه str وجود نداره. name. حالا من یه چیزی دارم میگم string last name من هم برابر است با عادلی. وبسایت مورد علاقه من هم برابر است با IT پرو. خب حالا من اگه بخوام تک تک اینا رو چاپ کنم چیکار میکنم؟ میگم که system dot out dot last dot println last name من، یا می نویسم system dot out dot println مثلا وبسایت. خب اینها رو تو هر کدوم رو جدا جدا و توی یه خط چاپ میکنه. چجوری؟ نگاه کنید نوشته مهدی عادلی IT پرو. حالا فقط یه نکته رو من بهتون بگم. ببینید من last name رو به این شکل نوشتم. last name فاصله نداره. متغیرها هیچ کدومشون فاصله ندارن. شما فاصله بندازید وسط متغیر ازتون ایراد میگیره. سعی کنید، یه سری قوانین هست، به قوانین کدنویسی قشنگ هستش. مثلا اسم متغیر اول رو با ال کوچیک با حرف کوچیک بنویسین. بعد که خواستین متغیراتون اگه چند تا اسمی بودن، مثلا الان اینجا last یه اسمه، name یه اسم دیگه است. خب من چون خواستم اینا رو جدا کنم name هم رو بزرگ نوشتم. الان هر کسی اینو نگاه کنه درست اینا به هم چسبیدن، ولی میتونه به راحتی last name رو بخونه. سعی کنید این قواعد رو عمل کنید بهشون که موقع برنامه نویسی راحت بتونید سر در بیارید که چی نوشته. ببینید من اوایل نوشتم b1 int ln1، این معلوم نیست چیه، ولی وقتی اگه اینجوری اسم گذاری بکنید، شما وقتی برنامه‌تون خیلی بزرگم بشه، شما میتونید بفهمید که این برای چی این متغیر تعریف شده. خب گفتم که ما این قسمت ها رو داریم، ولی خب میخوایم پشت سر هم چاپ بشه، یعنی این دوتا بیان، این سه تا بیان به هم دیگه بچسبن. خب برای این کار من می‌نویسم system.out.println name از علامت به اضافه برای چسبوندن متن ها به هم دیگه استفاده میکنیم. last name به اضافه وبسایت. خب اینجا گفتم اول اسممو بنویس، بعد فامیلیمو بنویس، بعد وبسایت رو بنویس. خب اگه الان من اینو اجرا کنم چه شکلی میشه؟ نگاه کنید نوشت مهدی عادلی IT پرو. ولی این دوستان این یه مشکلی داره. مشکلش هم اینه که بینشون فاصله نداره.
من میخوام یه فاصله باشه بینشون، بین مهدی و عادلی و آیتی پرو هر کدوم یه فاصله وجود داشته باشه. برای این باید چیکار کنم؟ برای این من باید یه متنی رو درست بکنم که توش فقط یه فاصله خالیه، بعد به این وسط اینا قرار بدم. یعنی چجوری؟ یعنی من یه به اضافه دیگه بزنم این وسط. گفتم که متنا رو داخل دبل کوتیشن می نویسیم اینجوری. شما نمیخواین این کار رو بکنید؟ باشه. یه متغیر جدید تعریف میکنم به نام string، مثلا اسپیس برابر است با این، فقط یه فاصله خالی. حالا اینجا من میگم که آقا بین اینا یه اسپیس بذار، یه فاصله خالی بذار. چیکار میکنم؟ میگم آقا اسپیس رو بذار اینجا. متغیر از یه متغیر میشه n بار استفاده کرد. از شما یه ظرفی دارین، ظرفتون رو که یه بار مصرف نیست بندازینش دور، ظرفتون رو استفاده میکنید. پس من الان اینجا 2 بار از کلمه اسپیس استفاده کردم، از نیمم 2 بار استفاده کردم، یه بار اینجا یه بارم اینجا. اسپیس رو هم همینجور. حالا دوباره اجراش میکنم ببینید چه تغییری میکنه. نگاه کنید، فاصله انداخت، بینشون فاصله انداخت. پس ما میتونیم از اسپیس هم این کارو ما میتونیم از اسپیس هم استفاده بکنیم برای فاصله انداختن. حالا آقا حتما باید یه متغیری باشه که من اونو داخل مثلا هر چیزی که میخوام داخل اون متغیر قرار بدم، بعدش اونو داخل مثلا عبارتم بیارم. نه آقا این شکلی هم میتونید بنویسید. یعنی همینی که اینجا نوشتین رو بیارین اینجا. مثلا آقا یه دونه چیز نوشتم اینجا، یه دونه فاصله خالی. اینجا جای نیم من خودم دوست دارم بنویسم مهدی، بنویسم مهدی به اضافه علامت خالی. خب الان دوباره اجراش بکنم چه اتفاقی میفته؟ همین رو می نویسه، ولی متغیر میدونیم برای چی هستش؟ من اگه اینجا نیم رو عوض کنم بگم که محمد، اینجا متغیر نیم من که عوض بشه، همه جا متغیر نیم من عوض میشه. یا متغیر لست نیم من اگه اینجا بشه مثلا نصیری، دیگه هر جا که من از لست نیم استفاده کردم اون تبدیل میشه به نصیری. توی ظرف متغیر لست نیمم من الان دیگه نصیری رو ریختم، ولی وقتی اینجا شما بنویسید مهدی تا ابدالدهر همون مهدی باقی میمونه. ببینید یه بار دیگه اجراش بکنم. نگاه کنید مهدی سر جاشه، ولی من چون بالا نصیری رو تغییر دادم دیگه لست نیم هام جفتشون هم شدن نصیری. خب این هم از قضیه متغیرها و متغیرها رو چجوری به هم دیگه بچسبونیم. حالا آقا فقط میشه متن رو به هم چسبون؟ نه عزیز، عدد رو هم میشه به هم چسبون. من مثلا اینجا میگم یه اسپیس رو بهش اد کن، یه عددم بچسبون. کدوم عدد رو من بچسبونم؟ مثلا نام 1 رو بچسبون، دوباره یه اسپیس بزن، دوباره چی میدونم دابل 1 رو هم بهش بچسبون. چی میشه؟ مهدی نصیری آیتی پرو. نام 1 ما چی بود؟ نام 1 ما 10034 بود اینجا. بعدش دابل 1 ما چی بود؟ 556 ممیز 768 اینجا. میبینید که میشه اینها رو به هم چسبون. به اضافه یه عمل خاص دیگه هم انجام میده که همون عمل جمع کردن هستش که اون رو در جلسه‌های بعد بهتون میگیم. خب دوستان، یه سری کاراکترهای خاص داریم ما برای رشته ها، ما برای متن ها، که اونها رو هم بد نیست که بهتون بگم. یکی از این کاراکترها کاراکتر بک‌اسلش تی هستش. کاراکتر بک‌اسلش تی چی کار میکنه؟ ببینید من اینجا به جای فاصله خالی نوشتم بک‌اسلش تی. یه بار بذارید برنامه رو اجرا کنم.
نگاه کنید فاصله ای که این داره از فاصله ای که بقیه دارن خیلی بیشتره. فاصله ای که مهدی با کلمه last name من داره خیلی بیشتر از بقیه است. چرا؟ چون بکسلش تی گذاشتم. بکسلش تی معادل یه دکمه تبی هستش که ما داخل چیز داریم، داخل کیبوردمون، رو کیبوردمون داریم. یه کاراکتر دیگه که هستش بکسلش n هستش. بکسلش n چی کار میکنه؟ نگاه کنید من اجراش میکنم. بکسلش n که میزنم نگاه کنید مهدی اینجاست، نصیری اومده خط بعد. چرا؟ چون بکسلش n میگه آقا اونجا دیگه ته خطه، بقیه رو از سر خط بنویس، از خط بعدی بنویس. این هم از کاربرد بکسلش n. خب دوستان تا اینجا ما با متغیرها آشنا شدیم و گفتیم که زبان جاوا چه نوع متغیرهایی داره، هر کدومشون توش چیا میشه ریخت. متغیر استرینگ رو معرفی کردیم. بعد گفتیم که چجوری داخل متغیر استرینگ میتونیم متنمون رو قرار بدیم. یه نوع متغیر دیگه هم هستش که ما گاهی اوقات ازش استفاده میکنیم. اون هم متغیر کرکتر هستش که حالا ما چر میخونیمش. کرکتر CH چی میشه توش بریزیم؟ فقط یک حرف. و دابل کوتیشن هم این ور اون ورش نمیذاریم. دوستان دقت کنید، دابل کوتیشن هم این ور اون ورش نمیذاریم، فقط یه تک کوتیشن این ور اون ورش میذاریم. ما این کار رو که بکنیم داخل متغیر کرکتر چیز میکنیم، کد اسکی، من الان با این کارم کد اسکی حرف آر رو داخل این متغیرم ریختم. یعنی شما هر عددی که اینجا بزنید یعنی کد اسکی اون رو داخلش قرار دادید. دقت کنید که اگر ما کرکترهای تکی داشته باشیم میتونیم از نوع داده کرکتر هم استفاده بکنیم. خب دوستان تا اینجا ما متغیرها رو معرفی کردیم و گفتیم که چجوری ازشون استفاده میکنیم و همینطور دستور system.out.println رو هم براتون گفتیم. در قسمت‌های بعد بیشتر به مباحث جاوا میپردازیم تا وقتی که یه آمادگی رو حس کنیم که به دنبال نوشتن برنامه برای سیستم عامل اندروید بریم. همیشه آیتی پرو باشید و این مباحث رو یه بار دیگه مرور بکنید تا در آموزش بعدی به مفاهیم جاوا بیشتر بپردازیم تا بعداً به اندروید برسیم. موفق و آیتی پروی